فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش، امیدوارم که باز هم بتونیم با هم در فهم دقیق‌تر و عمیق‌تر مفاهیم دینی بنیادی در قرآن و سنت پیشگام باشیم و توفیق کافی رو به دست بیاریم. آیاتی از سوره ابراهیم رو که در اون رابطه دعا و ستایش و نیایش بین سید المرسلین یا ابوالانبیا با پروردگارش تعبیر میکنه رو در برنامه‌های قبل نگاهی داشتیم به این آیات در سوره ابراهیم و خاتمه این آیات رو هم میخواهیم در این برنامه نگاهی داشته باشیم تا تصوری جامع‌تر در ارتباط با اون چی که باید هم و غم روزمره ما باشه در زندگی پیدا بکنیم و اسوه و نمونه ابراهیمی رو بهتر درک کنیم. نمونه‌ای که در قرآن کریم مکرراً برامون مطرح میشه تا اینکه به عنوان یک ملت سعادت رسیده نگاه بکنیم به اون ملت ابراهیمی و حنیفیت و یکسویی و یکتاپرستی عملی رو از او یاد بگیریم. یکتاپرستی عملی که در هر قدمی از قدمهای زندگی خودش سمبولی از یکتاپرستی رو برامون به نمایش گذاشته. ارتباط خانوادگیش در ارتباط اجتماعیش و در فعالیت‌های فردی. گفتیم که آیات 35 تا 41 سوره ابراهیم مناجات ابراهیمی رو در بر داره که دعاهای متعددی در اون هست. هر دعایی در واقع در برگیرنده مفاهیم و معانی هست که باید هر کدوم از ما این معانی رو در ذهن داشته باشیم و این نیازها رو در خودمون احساس کنیم. برای به دست آوردن اونها سعی و تلاش بکنیم و با زمزمه مکرر این دعاها زندگی خودمون رو به اون سمت سوق بدیم و کانون فکری خودمون رو بر اون قائم نگه بداریم. من یک نکته‌ای رو میخوام در این بحث بهتون بگم و اون این هست که اون چی که به عنوان ستایش یا نیایش در زندگی یک انسان مسلمان مطرح هست و اهمیت خاصی داره اینه که وقتی یک موضوعی مکرر تکرار میشه اون موضوع شغل ذهنی فکری و به همین صورت فعالیت روزمره اجتماعی. سعی و تلاش انسان رو به خودش سوق میده به سمت خودش و به عنوان هدف اساسی در زندگی
شکل میگیره. متاسفانه ما اون چیزی که به عنوان دعا داریم، به عنوان اذکار داریم، چون مفاهیمش رو مطلع نیستیم هیچ تأثیری در زندگیمون نمیذاره. ولی اگر در جریان مفاهیمش می بودیم، در جریان اهمیت اینها می بودیم، در واقع به زبان آوردن اینها یعنی اینکه کانون فکری ما رو، مرکز تفکر و تأمل و دغدغه ذهنی ما رو در بر داره. هم و غم 24 ساعت ما هست. به دست آوردن اونها برامون هدف اساسی است و از دست دادن اونها برامون بزرگترین بحران هست. به خاطر این ما میخوایم توقف داشته باشیم روی این درخواست ها یا دعاهای قرآنی تا بدونیم که چه محورهایی رو برای زندگی خودمون به عنوان هدف انتخاب کنیم، چه نکته هایی رو باید روش تمرکز کنیم و سعی و تلاش خودمون رو به اون سمت سوق بدیم. ببینید آیه 38 آیه ما قبل 38 در جلسات قبل بررسی کردیم که انشاءالله خودتون آیات رو مطالعه میکنید و با تأمل و تفکر میخونید معانی رو. آیه 38 یک نوع ستایش هست. میگه ربنا انک تعلم ما نخفی و ما نعلن. پروردگارا تو میدونی اون چه که ما پنهان میکنیم یا آشکار میکنیم. و ما یخفی علی الله شیء فی الارض ولا فی السماء. هیچ چیزی از الله متعال پنهان نمیمونه، نه در زمین و نه در آسمان. این مدح یا ستایش و ثنای الهی یک تفکر هست، یک اعتقاد و اندیشه هست و یک اعتراف به یک حقیقتی هست که باید ما این حقیقت رو به طور زنده در ذهن خودمون نگه داریم. در هر لحظه این حس رو داشته باشیم، بگیم ربنا انک تعلم ما نخفی و ما نعلن. اون چه که در دلمون وجود داره، اون چه که در فکرمون وجود داره، اون چه که در چشممون وجود داره، اون چه که در گوشمون زمزمه میشه، هیچ کسی نمیدونه، ولی تو خبر داری پروردگارا. نیتامون رو تو خبر داری، اغراض و اهداف ما رو تو مطلع هستی، هر برنامه‌ای داریم میریزیم تو مطلع هستی، هر کاری رو انجام میدیم چه مخفی چه آشکار میدونی، هر چیزی رو میگیم چه مخفی چه آشکار میدونی. حاکمی هستی که هیچ چیزی از تو مخفی نمیمونه. مالکی هستی که هیچ چیزی از مالکیت و از ملک و پادشاهی و از علم تو بیرون نیست. در نتیجه به طور طبیعی وقتی که ما به این موضوع اعتقاد داشته باشیم که هر ریز و درشتی زیر نظر پروردگار متعال و در علم او هست، در نتیجه خود به خود باید مراقب عملکرد خودمون باشیم، باید مراقب فعالیت‌های خودمون باشیم، باید مراقب گفتار خودمون باشیم، باید مراقب نیت‌ها و اراده‌های خودمون باشیم. گفتیم که ستایش الله متعال فقط با یک الفاظ معین نیست، همه اینها ضمن ستایش هست که بگیم الله پروردگارا انک تعلم ما نخفی و ما نعلن و ما یخفی علی الله شیء فی الارض ولا فی السماء. اینها ستایش هست. الله رو با این صفت کمال داریم می ستاییم. اعتقاد هست، اندیشه هست. به دنبال این کمال رو باز به صورت دیگه میگه الحمدلله الذی وهب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعا. کمال صفات مال پروردگاری هست که در حالت مسنی به من اسماعیل و اسحاق رو داد و پروردگار من سمیع الدعا هست.
دعا رو میشنوه. مجموع همه اینا دعا هست، مناجات با پروردگار متعال هست. قصه به دست آوردن فرزند در پیری ابراهیم علیه السلام که در سوره مریم داستانش مفصل میاد، بر اساس یک مبدأ بود و اون فلما اعتزلهم و ما یعبدون من دون الله وهبنا له. وقت بعد از اینکه از شرک و از آلودگی فکری قومش خودشو خلاص کرد، جدا شد، بهش فرزند صالح و نیک رو دادیم. ما هم به همین صورت هرگاه خودمون رو تونستیم از آلودگی های محیطی خلاص کنیم، رحمت الهی رو به دست خواهیم آورد. ان رحمت الله قریب من المحسنین. بر نعمت های الهی حمد و ستایش کردن و نعمت های الهی کمال پروردگار متعال رو در ذهن داشتن و زمزمه کردن باز هم جزو نکته هایی هست که مکرر تأکید میشه در قرآن کریم که انشاءالله ما به طور مفصل در ارتباط با اذکار مفاهیم ذکر، اذکار خاص قرآن کریم باز برنامه خاصی رو خواهیم داشت. در آیه 40 میگه رب اجعلنی مقیم الصلاة و من ذریتی ربنا و تقبل دعا. پروردگارا من رو مقیم اقامه کننده نماز قرار بده و ذریه من رو و دعای من رو هم اجابت کن. این دعایی که دارم میکنم اجابت کن. در این آیات، مجموع آیات، 3 بار بحث نماز هست. اولین آیات مجموع آیات مقدمه بود، آیه 31 قل لعبادی الذین آمنوا یقیموا الصلاة، آیه 31 بود. در آیه به همین صورت 37 باز حضرت ابراهیم میگه که من فرزندان خودم رو آوردم در محیطی اسکان دادم که هیچ امکانات معیشتی نداره تا چیکار؟ ربنا لیقیموا الصلاة، تا اقامه نماز بکنن. و در این آیه هم باز میگه رب اجعلنی مقیم الصلاة، رب اجعلنی مقیم الصلاة. چقدر مهم هست این موضوع، چقدر باید برامون اهمیت داشته باشه این موضوع. ما هر چیزی برای فرزند اهمیت میدیم مگر نماز. از لباسش بگیرید، پوشاکش و خورد و خوراکش، تا اسباب بازی که براش میخرید. ولی نماز دیر کرد برامون مهم نیست. به نماز پایبند بود زیاد برامون مهم نیست. اینکه نماز فجر بلندش کنیم که بس دوره، نمازهای غیر فجر رو هم آنقدر اهمیتی بهش نمیدیم. آخه تا زمانی که ما نتونیم ارزش‌های درست رو در ذهن خودمون جا بدیم، چه توقعی داریم که در فرزند ارزش درست ترسیخ بشه؟ باید برامون یک رکعت نماز از تمام این دنیا با ارزش تر باشه که به دست بیاریم و خدای نکرده اگر از دست بدیم. ما همه چیز برامون ارزش داره ولی نماز ارزشش صفر است و اگرم باشه خیلی کم است، در حاشیه است. برای هر چیز هزینه میکنیم، فکر و هم و غم داریم، ولی برای نماز متاسفانه نداریم. دعای ابراهیمی در اینجا دوباره میگه من این کارو کردم، بازم میخواد، میگه ربنا رب اجعلنی مقیم الصلاة. ابراهیم علیه السلام خب نماز میخوند، ولی باز هم نمازی که باید و شاید رو میخواد. باز هم میخواد که الله متعال بهش توفیق بده که این نعمت رو از دست نده. اگر نعمت نماز رو دارید باز هم دعا کنید، چون این نعمت
این خواستن این نعمت، افزودن این نعمت رو باعث میشه، پربرکت شدن و با معنا شدن و پربار شدن این نعمت رو موجب میشه. بازم بگیم رب اجعلنی مقیم الصلاة و من ذریتی ربنا و تقبل دعا. مکرر بگیم، این دعای کمی نیست که بگیم رب اجعلنی مقیم الصلاة و من ذریتی ربنا و تقبل دعا. بعد از این بگیم ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. ببینید چقدر برامون اهمیت داره، باید داشته باشه. پروردگار رو بیامرز من رو و پدر و مادرم رو و مؤمنین رو در اون روزی که حساب و کتاب میشه، در اون روزی که هر چیزی میاد روی صحنه حساب و کتاب. در ضمن ستایش پروردگار متعال در همین آیات میبینیم که ابراهیم میگه که ربنا، در آیه 38 میگه ربنا انک تعلم ما نخفی و ما نعلن. تو هر چیزی که ما پوشیده داریم یا آشکار داریم میدونی. الان وقتی که این اعتقاد در انسان هست و میدونیم کوتاهی های خودمون رو، میدونیم اشتباهات و خطای خودمون رو، وقتی که ابراهیم با اون مقام و با اون منزله و با اون قربانی و با اون صداقت و با اون اخلاص این دعا رو میکنه، اولا هست که ما این دعا رو مکرر بکنیم و بگیم ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. روزی که حساب میشه خیلی چیزاست که ما نگاه نکردیم، بهش اهمیت ندادیم، حسابش نکردیم، به ذهنمون کوچک اومد، براش ارزشی قائل نشدیم. ولی اونجا میبینیم که در وزن حساب و کتاب الهی بسیار وزین بوده، بسیار خطرناک بوده. پروردگار رو بیامرز ما رو و پدر و مادر ما رو و مؤمنین رو. خیرخواهی اول برای خودش، بعد برای والدین، برای مؤمنین. دعای ابراهیمی در ارتباط با پدر و مادرش رو ما در جلسه قبل گفتیم که این بر اساس وعده‌ای بود که قرآن کریم آورده، ولی این دعای ابراهیمی برای من و شمای مسلمان خالداً دائما ماند که هم بگیم رب اجعلنی مقیم الصلاة و من ذریتی ربنا و تقبل دعا، و هم بگیم ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. الله یار و نگهدارتون باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.